با سلام خدمت شما ملت نمک نشناس، روزیتا هستم، مجری برنامه عصر خانواده در شبکه 2 چطوره با خالدی که شهر شیراز، صدای دروغگویان. همونطوری که مطلع هستید من به خاطر اینکه آقای دکتر در برنامه‌مون از واژه رقص استفاده کردن و گفتن که برای شکمتون خوبه که بادون بخورید در شب یلدا و کمی برقصید، به خاطر اون واژه کافرانه و مفسد فی الارضی بنده ممنوع الحال، ممنوع الصدا و ممنوع الکار شدم. آره والا کار و شغل و زندگی رو از همون گرفتن. حالا یکی دیگه که برید برقصید و شکمتون خوبه. والا منو محلول الحال و محلول الکار و محلول الفضا و محلول کار کردن. آره والا ببین عزیزان، همچون که مطلع هستید ما در شب یلدا رفتیم سر کار و اینا، تو اتاق گریم بودیم. خالی گریممون میکنن دیگه، چطوره مامون تا گریم میکنن دیگه. آره دیگه تو اتاق گریم بودیم که باید ما معلوم نشه. البته ما که محلول و کار هم الان دیگه فرق نمیکنه. تو اتاق گریم بودیم که طرف اومد از همین صدای دروغگویان همینا، یه کاغذ هم دستش بود، اومد گفتش که یه کاغذ رو باید بخونی. یه کاغذ رو نگاه کردم دیدم که نوشته که باید این کلماتش رو بگم و در اونجا نوشته شده بود که باید 3 دفعه عذرخواهی بکنم به خاطر کلمه واژه مفسد فی الارض کافرانه رقص. آره والا حالا تصور کنی که من نگفتم، طرف گفته بودش که بس 3 بار بگی غلط کردم من معذرت میخوام که مثلا طرف دکتری گفته که بادون بخورید و غیر بدید و من معذرت بایم 3 دفعه. بعدش چیزه نگاه کردم گفتم من که از همونجا من که اصلا معذرت خواهی کردم. به دکترم آقای دکترم گفتم باید تو هم معذرت بخوای که همچین دواهایی رو تجویز میکنی. دکترم گفت بریم جمعش کنیم. باره بابا من که معذرت بخواه نیستم. اون که اصلا نکرد. ولی من که اصلا عذرخواهی کردم. بعد که عذرخواهی کردم دوباره اومدم معذرت خواهی کردم که چرا اصلا معذرت خواستم. بعد دوباره اومدم معذرت خواستم به خاطر معذرت خواهی وسطی. خیلی معذرت خواهی شد به خاطر این کلمه فامونده دیگه، مفسد فی الارض رقص دیگه. آره والا. آره عزیزان، فقط اومدم بهتون بگم که این صدای دروغگویان اصلا عادت داره که آدمو له کنه. آره والا همه رو له میکنن، منم له کردم مردش رو برده ها. چقدر از نام بعد هم میاد مردش برده. آره دیگه قرار بود که لایو اینستاگرام بذارم که با من تماس گرفتن، گفتن که این لایو اینستاگرام رو نذار، باشه اتوبوس بگی از شیراز بیا تهران بیا برو سر کار زندگیت، که من بهشون گفتم که اصلا من دیکلاین کردم. گفتم که اصلا من چقدر شما بدم میاد، اصلا نفرت دارم ازتون، استرس میگیرم که اصلا راجبتون فکر میکنم. گفتم دیگه نمیخوام براتون کار کنم و اصلا دیکلاین کردم و دیگه. آره دیگه باید قرار باشه که کلمه رقص مفسد فی الارض آدمو اینقدر بترسونه و بلرزونه که اصلا تو خونه میشینم بچه مؤدب سر کار زندگی تو خونم میشینم. آره والا ایشالله که اصلا در فاکس نیوز برم کار بگیرم مثل اون خانم ایرانیه هستش که شب یلا رو میرقصه تو تلویزیون، اینجا راحت میرقصه. آره دیگه بعد تمام دوربینچی ها مربینچی ها همه باشه. ایشالله که منم اصلا برم در شبکه فاکس نیوز کار بگیرم، راحت بزنیم برقصیم، زندگی عذرخواهی هم نباید بکنیم. آره والا دیگه برید. گفتم اینم بهتون خبر برسونم که صدای دروغ خیلی مزخرف، استرس با آدم میده، حالت تعفو با آدم دست میده. من که اصلا حالت تعفو گرفتم دیگه، از این بعد فقط لایو اینستاگرام میذارم. گفتم بی خود افشاگری کرده باشم که شما بدونید که ما با چه چیزایی در طرفیم. یه خود بادون بخوری برای شکمی تو خوب آقای دکتر گفتم بعد پاشید برقصید. میخوام این خود برقصم شماها ببینید. اوکی. آره والا فعلا خداحافظ ملت نمک نشناس.